سلام خدا، سلام بر شما و برنامه نگرش خوش آمدید. پس از عقد پیمان نظامی با آمریکا، وزارت دفاع کشور میگوید که قرار است ایالات متحده آمریکا تا یک سال دیگر 62 هلیکوپتر را در اختیار نیروهای افغان قرار دهد. در همین حال پنتاگون معلومات را به نشر رسانده است که در ماه آگوست سال جاری بیشترین حملات هوایی توسط نیروهای آمریکایی در افغانستان صورت گرفته است. 436 حمله در این ماه صورت گرفته، در حالی که در ماه‌های گذشته حد اوسط 150 حمله انجام می‌شد. من مصطفی فیضی هستم. در برنامه نگرش مهمانان من در استودیو جنرال نظیفه زکی، عضو مجلس نمایندگان، عبدالولی نیازی، عضو مجلس نمایندگان، و فکوری بهشتی، عضو مجلس نمایندگان. مهمانان گرامی، سلام بر شما و برنامه ما خوش آمدید. آقای بهشتی، می‌خوایم بحث با شما آغاز کنیم. دقیقاً دولت افغانستان به خصوص رئیس جمهور افغانستان پس از تعلیف نخستین کارش، یا در جمله نخستین کارایش، عقد پیمان نظامی با ایالات متحده آمریکا بود. دقیقاً دولت افغانستان با عقد از این پیمان چه چیزا را به دست آورد؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام به شما و مهمانان محترم و بینندگان عزیز. پیمان امنیتی، شما دیدید که یکی از جنجالترین موضوع بین رئیس جمهور سابق و ایالات متحده آمریکا بود که به دلایل مختلف رئیس جمهور سابق امضا نکرد، اما رئیس جمهور جدید در دومین روز کاریش امضا کرد. ما وقتی 13 سال همکاری های جامعه جهانی در افغانستان بررسی میکنیم که در رأس ایالات متحده آمریکا هست، میبینیم که به او اهدافی که ایالات متحده آمریکا و جامعه جهانی به افغانستان آمده بود، به او اهداف نرسید و امکاناتشان بیشتر از امروز بود. مثلا ما 13 سال پیش 45 کشوری را در افغانستان داشتیم که هر کدامشان با نیرو، با امکانات نظامی آمده بود و امکانات مالیشان فراوان بود. شما دیدید که ایالات متحده آمریکا چند روز قبل ادعا کرد ما در 13 سال 104 میلیارد دلار تنها آمریکا مصرف کردن در افغانستان. اگر ما این را تقسیم کنیم، 104 میلیارد 25% به امورات نظامی و اینا امنیتی و 50% چرا روی مسائل انکشافی اینا که در ولایات اگر تقسیم بکنیم، متاسفانه متوازن نبوده و کمک هم در شیوی تطبیقش به هزار یک مشکل روبرو بوده. آقای بهشتی، مشخصا بالای جواب، با عقد پیمان نظامی دولت افغانستان چه چیزایی را به دست آورد؟ اگر میخواستم تحلیل کنیم، به این نتیجه برسیم که اگر از دیدی 13 سال گذشته نگاه کنیم، ما هیچ فایده ای نخواهیم کرد. هنوزم مخالفین دولت حساس و همسایه ها حساس، وضعیت امنیتی ما بدتر میشه. اما اگر با اراده خوب رئیس جمهور دولت جدید و رئیس جمهور و رئیس اجرایه عمل بکنه و از امکاناتی که در شرایطی که با این پیمان ایجاد شده برای مقابله با مخالفین، مقابله با کسایی که خارج از مرز به دولت افغانستان و افغانستان حمله یا تجاوز میکنه، برای دفاع از اونا در این پیمان دور شده، در این پیمان آمده، چونچه در موافقت نامی که یک سال قبل موافقت نامی استراتژیک با آمریکا امضا شد هم آمده بود، متاسفانه از او استفاده نشد. اگر چنین عمل شود هیچ سودی نداره. هنوز ما حساسیت های بسیار را در برابر افغانستان تحریک کردیم. آقای بهشتی، چقدر شما باور دارید که رئیس جمهور و رئیس اجرایه اراده خوب داشته باشند به خاطر پیشبرد امور مملکت افغانستان؟ خوب، هنوز 10 روز گذشته از کار دولت جدید، قضاوت زود است، ولی انتظار و توقع مردم این است که دولت جدید، دولت وحدت ملی به وجود آمده که آرای اکثریت مردم در پای صندوق آرای رفته تمثیل شده. بنابراین با این توقعات و تعهداتی که در روز تحلیف هم رئیس جمهور هم رئیس اجرایه به مردم افغانستان داده، مردم توقع دارد که این تعهدات عملی شود و ما امیدوار هستیم که در حداقل در 100 روز اول کاریشون بتونیم شاهد یک سر تحرکات مثبتی در راستای تعهداتی که به مردم افغانستان داده باشیم. بله، تشکر آقای نیازی. آقای بهشتی گفتن در 13 سال استفاده موثر صورت نگرفت، اگر به منوال ادامه پیدا کنم پس از هم استفاده نخواهد شد. دقیقا سوال میخوام این گونه مطرح کنم که فکر میکنید که از عقد پیمان نظامی اینها
دو شخص رئیس جمهور و رئیس اجرایی که در رأس قرار دارن استفاده مؤثر کنن؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ما خدمت میمانای عزیز شما، همکارای شما و بیننده های خوبی تلویزیون آریانا نیوز سلام عرض می رسانم. ببینین اجازه بتین یک مقدمه کوتاه را به ارتباط افغانستان و پیمان امنیتی در افغانستان خدمت شما و بیننده ها عرض بکنم. اویست که افغانستان به عنوان یک کشوری از لحاظ امکانات مادی خیلی فقیر در همسایگی با کشورهای بزرگی مثل ایران، چین، به یک شکل از اشکال روس ها که همیشه دشمنی با افغانستان داشتن و پاکستان قرار دارد. کشورهایی که همه چیز دارن، حتی مقتدرترین کشورهای دنیا به شکل از اشکال از ایران نگران است، از ایران به خاطر داشتن سلاح اتمی، از پاکستان و از اینا. افغانستان یک کشور جنگ زده و در حال جنگ است. در چنین کشوری یکی از دلایل مهم امضای پیمان هم نبود امکانات بود، وگرنه رئیس جمهور غنی هم این را میدانست که آقای کرزایی که در طی 13 سال پیمان به شکل از اشکال امضا نکرد، خصوصا در یک سال اخیر، دلایل خود داشت. واقعا اما قسمی که همسایه‌های افغانستان خوشبین به افغانستان نبودن، با امضای این پیمان بدبینیشان نسبت به افغانستان بیشتر شد. اما امروز یک طرف قضیه رئیس جمهور افغانستان و رئیس اجرایی در پهلویش و طرف دیگر امریکا است که چطور میتونن از موادات فیصله و ای پیمان خوب استفاده بکنن تا افغانستان من حیث یک کشور سر پای خود بیسته. چی وقت میتونه افغانستان من حیث یک کشور سر پای خود بیسته؟ برزی معذرت. خوب است که یکی از وزارت دفاع یا از وزارت داخله کسی اینجا می بود. ببینین ما در همسایگی این کشورهایی که یاد کردم به یک امکانات قوی برای دفاع خودی ضرورت داریم. هر روز ما توسط پاکستان موشک باران میشیم، هر روز توسط ایران به شکل از اشکال ما ضربه میخوریم. روس ها خوب اون داغی از افغانستان دارن و همچنان کشورهای دیگری که در دور برای افغانستان قرار دارن. آیا امکانات قوی با عقد پیمان نظامی برای افغانستان فراهم خواهد شد؟ دلیل امضای پیمان هم امی چیز هاست و امیدوار است آقای غنی. شما میدانید که وزارت مالی افغانستان اعلان کردن دو شب پیش که اگر تا یک ماه دیگه امکانات خارجی به افغانستان نیاید، همه بودجه عادی را، معاش عادی مامورین هم نداریم گفتن بتیم. آیا امکان دارد تا یک ماه دیگر چون این بودجه به افغانستان سرازیر شود؟ این مربوط میشه به خوب سیاست کردن و خوب پیش رفتن در سیاست رئیس جمهوری افغانستان. اگر آقای اشرف غنی و آقای عبدالله به عنوان سردارای حکومت وحدت ملی سیاست خام و ناکام حکومت گذشته را تعقیب نکنند و بتانند با امروز که با امریکا پیمان امضا کردن و با متحدین امریکا با ناتو که پیمان را امضا کردن، از این پیمان استفاده خوب بکنن و افغانستان از این منجلاب بیرون کنن. اگر چنین کار را اینا کرده نتونن و سیاست هم تو باشه که در پهلوی امریکا زندگی بکنن و علی امریکا زندگی بکنن، مثل که آقای کرزی توسط امریکا آمد و علی امریکا صحبت میکرد، باور ما است که افغانستان همچنان فقیر باقی میمونه، هم از لحاظ تسلیحاتی، هم از لحاظ اقتصادی، هم از لحاظ جنگی، که هنوز افغانستان به طرف جنگ و بی‌ثباتی میره و ما کار به جایی نمیرسانیم. اما امیدوار هستیم که حکومت وحدت ملی توانایی و ظرفیت جذب کمک های خوبتر و بهتری را داشته باشند، نه چند تا تیاره. شما میبینید که یکی از ولایت های ناامن امروز بدخشان است. چندین بار ما همراه وزیر سپاه دفاع دیدیم، ما و جمعی از وکیل سپاه بدخشان همراهشون مشکلات مطرح کردیم. اونا گفتند که ما رای حلی برای از این نداریم که تیاره داشته باشیم برای اونجا بمبارد کنه ویگا پا. این که چرا از خود کفایی صحبت میکنن و برای ما اوت میگن، برای باور ما از یک زبان دو صحبت بیرون برآمدن به خیر افغانستان نیست. جنرال صاحب، آقای نیازی گفتن که افغانستان نیاز به امکانات قوی داره و با سیاست بازی کردن رئیس جمهور، با سیاست بازی کردن خوب رئیس جمهور، از عقد پیمان نظامی ما میتونیم امکانات قوی را به دست بیاریم. خب دقیقا از راه عقد پیمان نظامی در اینجا چی است؟ مفیدیت هایش آقای نیازی و آقای بهشتی اشاره کردن برو.
به نام خدا به شما سلام تقدیم میکنم به میهمانای حاضر و بیننده محترم برنامه. به نظر من امضا کردن پیمان که در جریان کمپاین های رئیس جمهور آقای احمدزی و دکتر سیب عبدالله عبدالله وعده داده شده بود که در اولین فرصتی که برنده شوند پیمان امضا میکنند که خوشبختانه این پیمان به وعده شما وفا کردند و پیمان امضا شد. به این امید امضا شد و مردم افغانستان هم به این آرزو بودن و این امید دارن که با امضا کردن این پیمان با بستن توافقنامه با ایالات متحده آمریکا افغانستان در قدم اول از جنگ و بدبختی و نارامی و بی‌ثباتی باید نجات داده شود. به خاطر از اینکه مردم افغانستان مقدم به همه در شرایط فعلی به یک امنیت سرتاسری و یک امنیت پایدار ضرورت دارند. دهی که محتویاتی که در پیمان وجود داره و بعدا چی میشه و عملی میشه مردم افغانستان فعلا اول میخواین که و فکرشان هم همی است کسایی که آگاهی ندارن از محتویات پیمان که با امضا کردن پیمان یک باره سال سرتاسری در افغانستان با وجود میاد و مردم افغانستان از بدبختی و از انفجار و انتحاری که امروزه صورت میگیره و در کنارش دیگه ناامنی های دیگه هم با وجود آمده و گراف جرایم جنایی هم بالا رفته اینا آرام میشوند. در حالی که واقعا چون این نیست خب فعلا پیمان امضا بین نماینده رئیس جمهور و ایالات متحده آمریکا صورت گرفته، هنوز مراحل نهایی خود را طی نکرده و ما امیدوار هستیم که با نهایی شدن این پیمان و بعد از اینکه از پارلمان عبور میکنه و این بتونن که در روشنایی از این در افغانستان یک ثبات به وجود بیاید. اما ضروریاتی که به تجهیزات گفتن تعلیم و تربیه قوای مسلح را به دوش دارن در پیمان است، باید مطابق امی محتویات پیمان باید اینا به مردم افغانستان هم خدمات خود کنن. به همه بهتر معلوم است که دیگه شرایط به شکلی است که افغانستان به تنهایی نمیتونه زندگی کنه بدون یک پشتیبانی جهانی و بدون یک پشتیبانی که هم از نظر اقتصادی هم از نظر نظامی و سیاسی اجتماعی مردم ما را همکاری نکنند. به نظر ما این وقتی است که باید با در نظر داشت این پیمان امنیتی باید به مردم افغانستان کمک ها صورت بگیره به مو شکلی که اینو وعده کرده ایالات متحده آمریکا که ما پشتیبانی خوبی هستیم به دولت افغانستان و به حکومت فعلی که با مو حسن نیتی که فعلا به خاطر خوشبینی امضا شدن پیمان به نظر ما وعده 62 بال هلیکوپتر داده شد به وزارت دفاع ملی افغانستان. به نظر ما شاید دیگه برنامه های دیگه هم داشته باشن و پیام های دیگری هم در قبال این پیمان داشته باشن به مردم افغانستان که مردم از این رضایت داشته باشن. جنرال صاحب، شما از وعده های ایالات متحده آمریکا دقیقاً یاد کردید. در 13 سالی که گذشت نیست وعده های صورت گرفت. فکر میکنید که این بار به وعده های خود 100% عمل کند؟ به نظر من یگانه چالشی که وجود داشت قبلا امضا نشدن پیمان بود که خصوصا در طول یک سال گذشته یک جار جنجال و یک نارضایتی ایالات متحده آمریکا فی ما بین حکومت افغانستان و آمریکا با وجود آمده بود که به نظر من وقتی که پیمان امضا شد فکر میکنم که آمریکا خوشبین میشه و دلگرمتر از قبل به افغانستان کمک های خود آغاز میکنه و اما چیزی که در منطقه شاید در نظر داشته باشه با ما برنامه و پروگرام هایی که داره شاید با او هم نایل بیه. بله، بیننده های عزیز وقفه داریم، پس از وقفه این برنامه را همچنان دنبال. با ادامه برنامه نگرش خوش آمدید. موضوع بحث ما وزارت دفاع ملی افغانستان گفته است که تا یک سال دیگر ایالات متحده آمریکا 62 بال هلیکوپتر را به نیروهای امنیتی افغانستان مساعدت میکند. مهمانان من در این برنامه فکوری بهشتی، عبدالولی نیازی و جنرال نظیفه زکی، همه اعضای مجلس نمایندگان. آقای بهشتی، وزارت دفاع افغانستان همونطور که من گفتم گفته است که ایالات متحده آمریکا 62 بال تیاره را تیاره هلیکوپتر را به نیروهای نظامی افغانستان کمک میکنند. فکر میکنید با قرار گرفتن 62 بال در دسترس نیروهای نظامی افغانستان مشکلات هوایی نیروهای نظامی افغانستان حل خواهد شد؟ یک گامی است برای تجهیز قوی هوایی افغانستان، ولی به یک وجه مشکل حل نمیتونه، چون شما میدونید که گرچه متاسفانه در گذشته نیروهای هوایی افغانستان در منطقه بی‌نظیر بود، این خوشبختانه، ولی بدبختانه که با وضعیتی که پیش آمد کلن از بین رفت بر اساس توطئه‌هایی که بود
نظام یا اردوی ملی تاسیسات نظامی ما از بالاخره تازه و نو جدید به وجود آمده. نیاز به امکانات جدید داره و به امکانات کامل داره. با توجه به وضعیتی که از نظر دکترین نظامی وضع منطقه اطراف و اطراف جوانی همسایه ها را ملاحظه کرده، با این شرایط باید نیروی افغانستان مخصوصا نیروی وضعیت هواییشان خوب تجهیز شود با امکانات خوب و از جمله یکی از امکانات هلیکوپتر است که هلیکوپتر باز یک گامی هست برای تجهیز. منتها ما اگر اجازه دین، ما در دور 15 هم یا در طول 13 سال وقتی دیدیم امکانات و تجهیزاتی که جامعه جهانی به اردوی ملی یا نیروهای امنیتی افغانستان کمک میکنه، کمک‌هایشان متاسفانه به شکل صورت میگیره که تاثیرگذاریش بسیار کم است. مثلا ما در دور 15 هم وقتی با وزارت دفاع صحبت کردیم، وقتی کلشنکوفای را که به سربازا اینا خریداری میکردن، هر کلشنکوف قیمتش بود $1,800. در حالی که در بازار قیمت ها بود 30,000 افغانی. یک کلشنکوف ها باز کلشنکوف های دست اول دست دوم بود که از طرف نیروهای جامعه جهانی به افغانستان کمک میشد. ولی اگر تمام تجهیزات این گونه باشه که هم قیمتش بالا باشه از قیمت بازار و هم کیفیتش پایین باشه، این برای نیروهای امنیتی افغانستان سودی نداره. فکر میکنید مشکل اساسی در کجا بود در اون زمان؟ آیا اون مشکل فعلا وجود نداره؟ با کمال تاسف استفاده جویی هایی برای دونر و کمپانی هایی که تهیه میکرد، اما حالا هم اینطور است. همه تمام کمک ها را شما در وقتی وزارت دفاع ایالات متحده آمریکا یا اونا ادعا میکنه در مجموع ایالات متحده آمریکا که ما در افغانستان 104 میلیارد دلار کمک کردیم که کمک بسیار کلان است، ولی این کمک ها به جا و به موقع و با شرایط خاص رعایت نمیشه. مثلا دونر با کمپانی که با یک از مقامات دولتی افغانستان مربوط است در یک پروژه توافق میکنه، در بدون از اینکه با حکومت در مجموع در جریان باشه یا پارلمان به عنوان قوی نظارت کننده در جریان باشه، اینا توافق میکنه یک پروژه 100 میلیارد دلاری را دونر و بین دونر و کمپانی مربوطه 80% از این جیب هر دو طرف گذاشته میشه، فقط 20% پروژه تطبیق میشه. پروژه بسیار بی کیفیت است. اگر پروژه انکشافی نگاه کنه هم به میگونه است، اگر پروژه نظامی نگاه کنه هم میگونه است. مثلا ما یک مثال، ما در قندهار رفتیم، وقتی آبی که برای نیروهای نظامی داده میشد، همین بوتل آب همین در گفتن 30 دلار برای ما تمام میشد در قندهار میرسید، در حالی که در خود قندهار یا آب 12 یا 15 افغانی قیمت داشت. از این نگاه کنید تمام امکاناتی که به افغانستان میآید به نام مردم افغانستانی، امکانات بسیار گران، با اون مشکلی که دونر داره، مشکلی که با کمپانی که قرارداد وضع میشه، یک فساد کلان. فکر میکنید که این مشکل در حکومت جدید و پس از سال 2014 نخواهد بود؟ من یک بار در پارلمان پیشنهاد کردم، هنوز متاسفانه جا نگرفت و مورد استقبال قرار نگرفت. من پیشنهاد می بود که ما افغانستان کشوری پس از جنگ فقیر و توسعه نیافته در گذشته دیدیم. کسی که پیشنهاد مایی بود که مقامات عالی رتبه که در افغانستان به اقتدار به دست داره، قدرت به دست داره، از رئیس جمهور، معاون رئیس جمهور، حالا خب شورای رئیس شورای اجرایی، معاون شورای اجرایی، اعضای کابینه، اعضای پارلمان، اینا باید وقتی که در همین قدرت ها مناسب هستند، باید اقارب درجه اول از اونا باید کمپانی و شرکت و اینجور نداشته باشه. چون اگر داشته باشه اینم سوء استفاده، من اگر خودم یا پسرم یا برادرم اینجا یا شرکت داشته باشه، یقینا از وجود از من سوء استفاده میشه. اینا میگن بیا بریم به فلان فایده ما، فلان وزارت انکشاف دهات، فلان پروژه از قرارداد گذاشته شده با وزیر مطرح کنیم، وزیر ایرا به اینجا یا شرکت ما بده. بنابراین در افغانستان در 13 سال گذشته همین طوری شده، تمام شرکت ها به یک از مقامات دولتی ارتباط داشته. اگر ما همین قانون در پارلمان بتونیم یک ده نفر شویم که قانون مسودی شر جور کنیم، میره بالاخره پاس بکنیم، ما میتونیم در افغانستان از یک چالش کلان عبور بدیم. در غیر صورت بازم با ابتکاراتی که رئیس جمهور و معاون و رئیس اجرایی به وجود بیاره که اینمی کار اگر برداشت بشه. مشکل اساسی در شما در
داخل نظام افغانستان میدانید که مقامات افغانستان استفاده جویی هم دونر هم مقامات. گرچه رئیس جمهور در طول سالهای اخیر اصرار زیاد کردن که جامعه جهانی کمک های خیلی بیار از طریق بودجه افغانستان به مصرف برسانه، ولی اونا به بهانه از اینکه افغانستان، وزارت مالی افغانستان، در مجموع حکومت افغانستان نیز ظرفیت نداره، در حالی که همین حالا حکومت افغانستان با بالاترین ظرفیت برای تطبیق تمام پروژه ها و تمام عرصه ها داره. همین کمک هایی به اردوی ملی نیروی امنیتی میایه، همین کمک ها بدون از یک به کمپانی سپرده شد، به خود وزارت دفاع و وزارت داخل فرستاده شد اینا را خریداری بکنه. بح. اگر نکنه یعنی نصف بودجه، بیشتر از نصف به جیب اشخاص و کمپانی و دونر میره و نصفش به اردو و پلیس ملی میره. بله تشکر. آقای نیازی، وزارت دفاع افغانستان میگوید که با به دست آوردن 62 بال هلیکوپتر نیروهای نظامی افغانستان به خصوص در نیروهای هوایی افغانستان تا حد خود کفا میشه. شما با این گفته تا چه اندازه عقیده سنها یا تنها و تنها نیاز اردوی افغانستان هلیکوپتر است یا بعض وسایل دیگر هم که وزارت دفاع افغانستان چون این حرف را بیان کرده؟ خب اونا که این چیزا گفتن من نمیفهم. خوب است که اینجا می بودن و استدلال میکردن که چطور میتونن اگه پایشان باز جامعه عمل بپوشانن، اما آنچه که ما در جریانش هستیم، من از یک شهروند افغانستان و کسی که در تمام قضایا ناظر صحنه است، من پیشتر عرض کردم که افغانستان یکی از کشورهای بسیار فقیر و جنگ زده و در حال جنگ است. افغانستان کشور است که هم با همسایه ها درگیر است به شکل از اشکال و هم با طالب و با مخالفین حکومت افغانستان. شما ببینید که تا هنوز ما ظرفیت سرکوب کردن طالب در افغانستان نداریم و دلیلش هم رهبری وزارت دفاع و رهبری وزارت داخله ایره میدانند که اینا برای حملات هوایی و برای عملیات های شبانه از ناتو کمک میگیرن، یعنی خودشون چیزی ندارن. این میرسانه که چند تا هلیکوپتر نمیتونه که مشکل اردوی افغانستان حل بکنه، اما میتونه یک قدم خوب باشه، یک کمک، یک آغاز خوب باشه، یک کمک خوب باشه برای اردوی افغانستان. و امیدواری از این هستیم که این کمک ها به عنوان یک کمک برای اردو نه، به عنوان یک کمک برای افغانستان بوده باشه که افغانستان من حیث یک کشوری جنگ زده ای که امروز در مخالفت کشورهای همسایه هم بیشتر قرار میگیره نسبت به این پیمانی که با امریکا امضا کرده، تا افغانستان از خود حمایت کرده بودن، دفاع کرده بودن. او وقتی است که ما تیارای جد داشته باشیم، وقتی است که ما سلاح ثقیل داشته باشیم. همیال سلاح ثقیلی را که شما دارین توپای 82 زیکویک و دشکه و اینی چیز هاست و همین چیز هاییست که طالب از شما کده خوبتر داره. بله. میخوایم سوالم اینجا مطرح کنم، چرا هلیکوپتر، چرا وسایل دیگر نه، چون توپا و بعضی مسائل دیگر؟ خب ما در جریان تمام قضایایی نیستم در وزارت دفاع که به نمایندگی از وزارت دفاع گپ بزنم و پرسان کنم که از خارجی ها که شما چرا هلیکوپترها رو برای ما کمک میکنین دیگه چطور نمیکنین. اما ای تو حدس و گمان دارم که بعد از امضای پیمان امنیتی با امریکا کمک هایی را که شامل پیمان هست امریکایی ها باید ادای مسئولیت بکنن و این کمک ها را برای افغانستان بدن. در غیر از اون اگر این کمک ها برای افغانستان صورت نگیره، افغانستان صاحب امکانات خوب، امکانات قوی، صاحب تیارای جنگی جیت، صاحب تیارای جنگی هلیکوپتر چرخک نبوده باشه، صاحب سلاح ثقیله، من باورم است که همه این شعارها میانتهی باقی میمونه، اما شعارهای رئیس جمهور کرزی واری میشه. رئیس جمهور کرزی هم میگفت که اگر دنیا به ما کمک کنه نکنه، دو سال ما میتونیم پلاو بخوریم، ولی در روز هم پلاو خوردن نمیتونیم، نان قاق هم پیدا نمیکنیم. این ثابت میکنه که یک شعار بوده، یک احساسات بوده و به باور ما افغانستان بعد از این باید احساساتی عمل نکنه، افغانستان شعاری عمل نکنه، افغانستان منطقی عمل کنه. افغانستان تافته جدا بافته از دنیای امروز نیست، افغانستان مجبور است در یک سیاست همگانی پیش بره، هم با همسایه‌ها رابطه خوب داشته باشه، همسایه‌ها مطمئن باشن که افغانستان یک پایگاهی امریکایی برای کشورهای همسایه نیست و هم در این پیمان با ایالات متحده امریکا صادق باشن، هم قسمی که در حدی که ایالات متحده امریکا صادق می باشه و به چشم ملت خاک نزنن،
ایتو نشوه که آقای اشرف غنی و آقای دکتر عبدالله بعد از 4 نیم سال 5 6 ماه از حکومتشون که باقی موند باید به افشاگری دست بزنن، بگن که خارجی ها برای ما کمک نکرد، پیمان امنیتی برای ما مسمار ثمر واقع نشد، ایالات متحده آمریکا در این مسائل دروغ گفتن. با او خاطر ما از هم رئیس جمهور و هم رئیس اجرایی توقعات داریم که در اولین روزهای حکومتشان، در 100 روز نخست حکومتشان، در جلسات اولی حکومت این کمک ها و این وعده هایی را که ایالات متحده آمریکا و ناتو بر افغانستان کرده اینها را از او بخواهند تا افغانستان از لحاظ تسلیحاتی، از لحاظ امکاناتی، از لحاظ توانایی سریپای خود استاد کنند که دیگه همی چشم سرخ کردن بدون امکانات امکان نداره. خانم زکی، اما طوره که آقای نیازی گفتن که با عقد پیمان نظامی مخالفت کشورهای همسایه هم بیشتر میشه و مخالفت مخالفین مسلح دولت افغانستان هم بیشتر شده میره، آیا با هلیکوپتر ما میتونیم این دو مخالفت بالاخره به نحوی از آنها کاهش بتیم یا از بین ببریم؟ به نظر ما این هلیکوپتر شاید یک گوشه ای از کمک ها باشه به قوای مسلح افغانستان یا به اردوی افغانستان. نه تنها به هلیکوپتر عملیات هم شده نمیتونه، در پیمان امنیتی هم به وضاحت گفته تجهیز قوای مسلح، تجهیز تنها از هلیکوپتر نیست، تجهیز هم از سلاح سبک و سنگین است، هم از دیگه وسایل لوجستیکی و دیگه وسایلی که به انتقال نفربر است، تمام چیزی که به یک قطعه نظامی ضرور است ما نیاز داریم. در 13 سال که گذشت ایالات متحده آمریکا میگفت دولت افغانستان هم وارد خواسته بود که باید افغانستان تجهیز شود، نیروهای نظامی افغانستان تجهیز شود و آمریکا و در کل جامعه جهانی وعده می سپردند. فکر می کنید که این بار با وعده خود ایالات متحده آمریکا عمل کنه؟ ای در طول 13 سال چون خودشان مستقیم در جنگ از داخل بودن، خودشان در عملیات ها مستقیم بودن، با انتقال مسئولیت امنیتی به قوای مسلح افغانستان در کل، ای فکر میکنم اینا خودشان میبینن که دیگه باید تمام عملیات ها را خود قوای مسلح افغانستان به تنهایی پیش ببره، خودشان سازماندهی کنه، خودشان مستقیما در جنگ باشن با دشمن. اینا باید ناگزیر هستن که تمام تجهیزاتی را که وعده دادن باید این تجهیزات در اختیار قوای مسلح افغانستان گذاشته شود، با وعده های میان خالی به گفته نیازی سپ نمیشود که اینا یا وعده بتن یا شعار بتن، به این نمیشه. ما به یک کاری عملی ضرورت داریم، به یک کمک بالفعل عملی ضرورت داریم که باید قوای مسلح ما تجهیز شود، چون تا آخر سال ایسوی که قوای ناتو یا امریکا افغانستان را ترک میکنه تمام مسئولیت های جنگی و مسئولیت های امنیتی به دوش قوای مسلح افغانستان گذاشته میشه. ما نیاز به تمام تجهیزات قوای مسلح از یک مرمی گرفته تا تمام واسطه های زرهی و نفربر، سلاح سبک سنگین، توپخانه ها، راکت ها و هر چیزی که نیاز است به یک جنگ داخلی یا یک جنگی که دشمن او از ما کده سلاح خوبتر داره، باید ما از او کده بهترتر یک کشور باید ما سلاح داشته باشیم که ایره دولت افغانستان نمیتونه ایره از بودجه داخلی خود پورا کنه. ایره همه گی دنیا هم میفهمه که ما یک کشوری هستیم که در هنوز هم ما در جریان جنگ قرار داریم، عملا این فعلا بالفعل در جنگ هستیم که امروزه انتحار انفجار، شاید شیوه جنگ دشمن تغییر کرده باشه، در سنگرا مشخص نباشه، جنگا چریکی شده، باز هم ما باید تجهیز شویم، قوای مسلح ما تجهیز شود تا ای که بتونیم در مقابل دشمن در مواقعی که لازم است از کشور خود، از مردم خود دفاع کنیم. خانم زکی، چرا آغاز کمک ها از طیارات هلیکوپتر؟ به نظر ما در طول چندین سال سر صداهای حکومت هم بود، نماینده ملت هم بود، به خاطر که قوای هوایی یگانه قوایی بود که ضعیف گذاشته شد و هیچ کمک صورت نگرفت. در گذشته ما پوانتونی هوایی و مدافع هوایی داشتیم، در اینجا عملا پیلوت ها تعلیم و تربیه می شد، تیاره های تعلیمی داشتیم در کنار تیاره های جنگی و تیاره های لوجستیکی که از مواد لوجستیکی جنگی را انتقال می داد به ولایات و محلات. مگم در طول 13 سال
سال هیچ چیز ما بر ما نمونده بود، همگی از بین رفته بود و باید مقدم به همه اینا قوی هوایی ما را تجهیز میکردن، نه تنها هلیکوپتر، باید ما مکتب هوایی ما باید تجهیز شوه، فعال شوه، با فعالیت آغاز کنه که پیلوت ها در خود افغانستان عملا تعلیم و تربیه شوه، ما محتاج به دیگه کشورها نباشیم، ما داریم استادای تعلیم یافته در بخش هوایی، ما داریم پرسنلی که از نظر بشری ما در خود افغانستان عملا داریم، که این باید سر همه از این باید ایالات متحده امریکا باید فکر کنه وقتی که کمک ها آغاز میشه، وقتی که این پیمان امضا شده، این پیمان باز هم من میگم با امید از این امضا شده که به اینه که برنامه های دیگه در قبال از این باشه، برای امید مختص مردم افغانستان به طرفداری از این بودن. لوی جرگه هم با مصرف گزافی در سال گذشته تدویر شد، نمایندای ملت از سر تا سر افغانستان مردم به کابل آمدند، در جرگه برای جمهوری اسبق مشوره دادند که هر چیز زودتر این پیمان باید به امضا برسه، به خاطر از اینکه این پیمان به زندگی مردم افغانستان یک تغییر بیاره، خصوصا در عرصه امنیتی، هم در عرصه اقتصادی و خصوصا که در عرصه امنیتی که مشکلی امنیتی ای که در این مدت امضا نشد و جنجال های زیر تمام مردم دیدن و فعلا که امضا شده و باید به این وفا کنه. تشکر آقای بهشتی. آیا هدف از عقد پیمان نظامی تنها و تنها تجهیز نیروهای امنیتی افغان است یا اهداف دیگر هم دنبال میشه؟ میخوایم جواب پس از وقفه شما بشنویم. شنونده های عزیز وقت خراب. با ادامه برنامه نگرش خوش آمدید. آقای بهشتی بفرمایید. پیمان امنیتی بسیار طبیعی است که دو طرف منافع خود در نظر میگیره. منافع افغانستان تامین امنیت است، منافع ملی ما تامین امنیت است. ما اگر در 100 روز اول کار حکومت جدید که با سرعت و با عجله تمام پیمان امنیتی را امضا کرد، ملاحظاتی که رئیس جمهور سابق داشت در نظر نگیره. اگر در 100 روز اخیر اول اینا نتونه امنیت تامین بکنه و نتونه یکی از منافع ملی تامین امنیت است، تاثیرات رو ما نبینیم، مردم نبینه، فکر میکنیم باور ما بریست که از پارلمان نخواد بگذره، چون اعضای پارلمان با تصویب موافقتنامه استراتژی با امریکا یک تجربه را دیدن. یک سال گذشت، ما در اون موافقتنامه خیلی مسائل بود، متاسفانه در عمل پیاده نشد. منافع افغانستان همین است، تامین امنیت و انکشاف بازسازی و بالاخره عواملی که باعث ناامنی است، مثل تو مبارزه با تروریسم، کشت قاچاق مواد مخدر، فساد اداری، اینا حکومت داره خوب اینا تطبیق شد. اما منافع آمریکا بسیار مشخص است که آمریکا منافع مشخص خود در منطقه میتونه داشته باشه. یک از رئیس جمهور افغانستان گفت از افغانستان هیچ کسی نمیتونه، کشور دیگر نمیتونه که استفاده کنه به ضد کشور دیگری. به هر حال ما یکی از منافع مادی که آمریکا رو میتونه محاسبه بکنیم، منابع سرشاری که افغانستان داره، منابع طبیعی، در استخراج خود دولت افغانستان، مردم افغانستان ناتوان است. متاسفانه مردم ما فقیر است، مردم ما امکانات مادی کم داره، هیچ کسی در حد یک کمپانی نیست که مثلا معدن آجگک بر استخراج کنه. مثلا معدن آجگک یکی از معادن کلان دنیا است، امروز این یک سال بیشتر میشه با دو کمپانی، یکی هندی و یکی هم کانادایی. از کجا معلوم است که با کمپانی هندی است آمریکا شریک نباشه؟ از کجا معلوم است که با کمپانی کانادایی است آمریکا شریک نباشه؟ کمپانی هایی که آمریکا بود هم در رقابت رفت، ولی حساسیتی که وجود داشت و بالاخره برنده نشد. دو کمپانی آمدن در استخراج منابع، این کمپانی ها مربوط خود افغان ها نیست. بنابراین یکی از منافعی که ایالات متحده آمریکا و بقیه کشورهای در افغانستان است داره همین منافع مادی است، علاوه بر منافع سیاسی که مخالفتشون با ایران، با مخالفتشون با روسیه اگر یک وقتی تشدید شود، افغانستان بستری است برای فعالیت مبارزه با اینا. ولی افغانستان طبیعی است در پیمان امنیتی، در پیمان صلح گنجانده که از افغانستان به عنوان کشوری که با مخالفت آمریکا باشه هیچ استفاده نمیتونه، هیچ چیزی آمده شاید عمل شود. آقای نیازی، چقدر شما باور دارید که پیمان توسط ایالات متحده آمریکا بالاخره عملی شود؟ دقیقاً مادهایی که در اونجا برای نفع افغانستان است و کمکایی که ذکر شده بالاخره به افغانستان سرازیر شود، با توجه به 13 سال تجربه‌ای که ما شما داریم.
در طی سالهایی که گذشت تجربه نشان داد که ایالات متحده آمریکا و کشورهای همکار با ایالات متحده آمریکا در مبارزه با تروریسم و مواد مخدر و آوردن حکومتداری خوب و امثال ازی و اهدافی که برای افغانستان در نظر داشتن انجام بدن و عملی کنن ناکامن. اما با امضای پیمان تا جای امیدواری هایی است، اما در پهلوی همه امیدواری ها توقعی ما از آقای اشرف غنی و دکتر سبی عبدالله که امروز در رأس قدرت افغانستان قرار دارن، حکومت وحدت ملی است، که اینا دو چیز در نظر داشته باشه. اون دو چیز چیست؟ اول صداقت کامل با مردم افغانستان تا بهانه ای برای امریکا و خارجیایی که در افغانستان در قضای افغانستان زیدخل هستن باقی نمانه. خارجی ها به شکلی از اشکار در ملاقات هایشان به گونه ای میگفتن که در افغانستان رئیس جمهور کرزی سیاست مشخصی برای دوست پیدا کردن و دشمن پیدا کردن یا دوست داشتن و بدبین بودن نداره، سیاستی از دوست و دشمن در خلاصه نداره. بله. این جرأت حکومت وحدت ملی داشته باشه که تعریفی از دوست و دشمن داشته باشن تا بهانه برای کشورها برای عملی شدن پیمان باقی نمانه و طالب برادر نخوانن. دوم جرأت از برای ازیا. ببینین که در اولین روزها حتی قضایای کلانی عملی را که مثل قضیه جنایتکارا در پغمان بود، اینا جرأت نکردن در پیش روی مردم اعدام بکنن، در حالی که افغانستان یک کشور اسلامی است، قوانین افغانستان بستگی 100% به فقه جعفری و فقه حنفی در افغانستان داره، به اسلام داره، به دین داره، و در نظام اسلام اعدام به خاطر زنده ماندن دیگر است، ولکم فی القصاص حیات یا اولی الالباب، باید پیش روی مردم اعدام میکردن، پیش روی رسانه ها اعدام میکردن تا این جرأت و جسارتی از یا مردم افغانستان قلبش آرام میساخت. این به عنوان یک نمونه برای شما گفتم. اینا جرأت کنند که اگر ایالات متحده آمریکا صداقت نداشت و کشورهای دیگری ناتو اینا صداقت نداشتن، ایتو نکنند که ایرا پوت کنند 4-5 سال در معامله و در بگو مگو پیش بروند، بعد در سال اخیر برای مردم اعلان کنند که برادر ما تلاش کردیم، پیمان امضا کردیم که افغانستان آباد شود، خو آمریکایی‌ها قبول نکردند. فکر میکنید که چون این کار را کنه تو شخص را که شما نام بردین، رئیس جمهور اشرف غنی احمدزی و رئیس اجرایی دکتر عبدالله عبدالله، در روزهای کاندید و کمپاینشان هر دوی از این زیاد شعار دادن و ما تا جایی که باور دارم هم دکتر اشرف غنی و هم دکتر عبدالله چیزهایی را که از داخل از جلساتی از یا بیرون می آید اینا تصمیم دارن برای دو کاری کلان: یک، برای آوردن امنیت در افغانستان، برای ختم کردن فساد در افغانستان. آوردن امنیت بدون حفظ رابطه خوب و گرفتن کمک از جامعه بین المللی و داشتن روابط خوب با همسایه و صداقت مند کار کردن، صادق بودن در برابر مردم امکان نداره. همچنان فساد اداری تا از خود شروع نکرده باشیم، فساد اداری و فساد مالی مطلق فساده، تا از خود شروع نکرده باشیم، از فامیل خود شروع نکرده باشیم، به جایی نمیرسیم. چون عوامل گسترش فساد در افغانستان حکومت بود و امیدوار هستم حکومت وحدت ملی این سریال ختم بکنه و از این بیش این سریال دوام نده. بله خانم زکی، حرف از صداقت یا چود آقای نیازی گفتن صداقت، دقیقا جامعه جهانی به خصوص ایالات متحده آمریکا در کمک های خود تا چه اندازه صادق است پس از سال 2014 و پس از عقد پیمان نظامی؟ ما این را پیش بینی کرده نمیتونیم که اینا به آیا در وعده هایی که میتن به اساسی پیمان آیا اینا صادق هستن نیستن. و اما اگر ما زمان... شما تجربه از 13 سال بگیریم، ما 13 سال بر فکر ما دیگه موضوعات بی بود که امریکا قصدن نخواست که قوی مسئله افغانستان را تجهیز کنه. بله. اونا یک تجربه از دهه 90 داشتن در افغانستان که ما قوی مسئله بسیار منظم، سلاح و تجهیزات با قوی هوایی بسیار منظم در افغانستان وجود داشت، با تاسف که این قوا این سلاح همگی علی خود مردم افغانستان استفاده شد و اعتبار و اعتماد از دست داد جامعه جهانی. با او اساس اینا بسیار سلوسل و آیسته آیسته قوی مسلح را تجهیز کردن یا تعلیم تربیه کردن یا اما از نظر
پرسونل اینا رو بلند بردن تشکیلات چه به او اساس اینا نخواستن که در طول 13 سال یکدم به شدت یا شتاب زده قوی مسلح را چون تجربه گذشته به تمام مردم جهان بود که پس امو تیاره مثل که در دهه 90 مکریان بمبارد شد مثل که کارتیسه بمبارد شد از طرف کابل از میدان هوایی خواجه‌آباد یا بگرام پرواز میشد پس مردمی که افغانستان بمبارد میشد به او اساس اینا نخواستن که این کار حال هم شاید یک تجربه یک ببینن که به چی شکل است نظام جدید حکومت جدید بعدا به فکر ما اینا کمک های خدا آغاز میکنن و دوباره تجهیز میکنن و باز هم فکر نمیکنم که به شکلی که 100 درصد تجهیز کنن جنرال صاحب وزارت دفاع افغانستان گفته تا اوایل سال 2007 میلادی نیروهای هوایی افغانستان تا حد به پای خود ساده خواهد شد فکر میکنید که چون این شود با توجه به محتاط بودن ایالات متحده امریکا در کمک ها این خو یک گپیست که همیشه وزارت دفاع ملی به خاطر بلند بردن مورال مردمی گپ میگن مگر عملا باید ما صادق باشیم راست بگیم به مردم افغانستان این تجهیز شده هم نمیتونه و خودکفام شده نمیتونه به تنهایی تا اینکه نه تنها ایالات متحده امریکا ناتو اتحادیه اروپا هم چون زیدخل هستند در قضای افغانستان اینا در تجهیز کردن قوی مسئله افغانستان اینا تجهیزات اگر آغاز کنن و شروع کنن به زودی ما خوشبین نیستم که یکدم قوی مسئله ما با همه نیازمندی هایی که داره او را پوره کنن بله پس فکر میکنید چرا وزارت دفاع افغانستان واقعیت ها را نمیخواه به مردم افغانستان بگه؟ باید واقعیت ها را بگن ما گفتیم بعد از این در لفاف گپ زدن معلومات به مردم دادن این به دروغ به خاطر که میگه چیزی که عیان است چی حاجت به بیان است وضعیت امنیتی را میبینین تلفات را میبینین ناامنی های فعلی را میبینین همه از اگر ما 100% تجهیز باشیم چرا این وضعیت به منوال میگذره بعضی ولسوالی های ما سقوط کرده رایز بعضی داستانه سقوط است به نظر ما وزارت دفاع ملی در مجموع قوی مسئله افغانستان باید به مردم چیزی که راست است او را شریک بسازن به خاطر که بالاخره افشا میشه بالاخره این موضوع برملا میشه مردم پیش مردم اعتماد خود از دست میده تشکر خانم زکی آقای نیازی و آقای بهشتی از حضورتان در برنامه ما بیننده های عزیز تشکر از شما هم تا برنامه بعد شما را به لایو دیگر می‌بینیم